وزن کمتر، حجم آتیش مرگبارتر و قابلیت تحرک بالا توی دل سخت‌ترین عوارض زمین. این همون چیزیه که تکاور رو توی یک درگیری نزدیک زنده نگه می‌داره. وقتی صحبت از پاکسازی ارتفاعات سخت غرب و عملیات‌های نفوذ توی مرزها میشه، موشک و پهپاد کارشون یه چیزه، اما کار اصلی رو اونجا سلاح انفرادی توی دست تکاوره که یکسره میکنه. امروز میخوایم بریم سراغ یک سلاح بازطراحی شده و بومی که توی درگیری‌های اخیر مرزی بدجوری جواب پس داده. تیربار سبک و هجومی ثعبان 1. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم. یک ویدیوی بسیار ویژه و متفاوت رو براتون آماده کردم که مطمئنم ازش لذت میبرید. پس تا پایان ویدیو همراه من بمونید. اگر هم هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید، این کارو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنین تا از ویدیوهای آینده ما باخبر بشین. خداوکیلی لایک هم فراموشتون نشه. اگر هم دوست داشتید میتونید ویدیو رو هایپ بکنید، همون ستاره‌ایه که کنار لایکه. ما تا الان بیشتر رفتیم سراغ موشک‌های بالستیک، هایپرسونیک، کروز، پهپادهای انتحاری و سامانه‌های پدافندی خیلی خوب. اما امروز می‌خوایم با توجه به شرایطی که حاکمه و هر روز حرف از تهدیدهای زمینی و تحرک‌های تجزیه طلب‌ها از سمت غرب شنیده میشه، بیایم روی زمین. توی درگیری‌های اخیر با این گروهک‌ها توی مرزهای غرب و شمال غرب کشور همین سلاح توی دست تکاورای ارتش امتحانش رو پس داده. درسته که پهپاد و موشک جبهه رو جابجا میکنه، اما این تکاور پیاده است که با یه سلاح انفرادی کار رو تموم میکنه. این رو هم همینطوری به شما نمیگم. اگر ویدیوهای زاغ مدیا رو دنبال کرده باشین، با روایت‌های واقعی همین درگیری‌ها آشنا هستید. اونجا داستان نبرد رو میبینید، اما اینجا توی نبردآوران میخوایم بریم سراغ خود ابزار کار، سلاحی که گزارش‌های میدانی نشون میده تکاورای ارتش روش حساب ویژه‌ای باز کردن. تیربار سبک و هجومی ثعبان 1. ببینید، باید بگم که ثعبان 1 از اون سلاحایی نیست که مهندسا نشسته باشن توی آزمایشگاه و از صفر یه طرح تخیلی بکشن. نه، ریشه اصلی این سلاح برمیگرده به یک تیربار معروف و قدیمی شرقی به اسم RPD، سلاحی که توی دوران شوروی سابق طراحی شد و با فشنگ معروف کلاشینکوف یعنی 7.62 در 39 میلیمتری کار میکرد. RPD اورجینال سالها توی سازمان رزم خیلی از کشورها از جمله ایران حضور داشت. سلاحی که به خاطر مکانیزم پیستونی و آتش روون شناخته میشد، اما زمان خیلی زود گذشت. این سلاح پیر شد، بدنش برای استانداردهای نوین سنگین بود، سیستم تغذیه‌اش با نوارای قدیمی خشک و فلزی کار میکرد که توی سرما یا گرد و غبار شدید مناطق کوهستانی گیر میکرد و از همه مهمتر هیچ جایی برای نصب تجهیزات اپتیکی نداشت. خیلی از نمونه‌های موجود به مرور فرسوده شدن و رفتن توی انبارها، اما اینجا بود که تفکر خودکفایی و سازمان تحقیقات و جهاد خودکفایی نیروی زمینی انگشت گذاشت روی این پاشنه آشیل و گفت چرا یه پلتفرم اثبات شده رو بریزیم دور، بیاین بازطراحیش کنیم. اینجوری شد که پروژه مهندسی مجدد کلید خورد تا از دل یه سلاح عتیقه یه هیولای تاکتیکی بومی متولد بشه. خب بیاین کالبد چکافیش کنیم و ببینیم از نظر فنی و مکانیکی دقیقاً توی ثعبان 1 چه اتفاقی افتاده و مهندسای ایران چطور اون رو دگرگون کردن. اول از همه بریم سراغ چالش ریل و نصب رد دات روی درپوش متحرک. باید بگم که یکی از شاهکارهای فنی این پروژه همینجاست. توی سلاح‌های قدیمی مثل RPD درپوش روی سلاح یا همون داست کاور متحرکه و لقی داره که اگر روی مدل کلاسیکش دوربین یا ردات ببندی، بعد از شلیک دوم از بس درپوش تکون میخوره،
صفر اپتیک به هم میریزه و تیر خطا میره. اما مهندسای ایرانی سیستم مهار درب بالایی و بدنه رو طوری بازطراحی و تقویت کردن که ریل استاندارد روش سوار بشه و ردات بتونه زیر سنگین ترین رگبارها کاملا ثابت بمونه. اما سیستم تغذیه و توزیع وزن در کوله حمل مهمات. کالیبر 7.62/39 سنگینه. اگر بخوای جعبه فشنگ سنگین رو مستقیم وصل کنی روی لوله، تعادل سلاح به هم میریزه و دست تکاور خسته میشه. توی ثوبان 1 اومدن از نوار تغذیه انعطاف پذیر خرطومی استفاده کردن که سلاح رو به کوله پشتی تکاور وصل میکنه. این یعنی 700 تیر مهمات وزن خودش رو روی دوش تکاور میندازه، نه لوله سلاح. این تکنیک توزیع وزن دقیقاً همون چیزیه که توی مدرن ترین تیربارهای هجومی دنیا میبینیم و تکاور مثل یک ماشین آتیش متحرک عمل میکنه. اما مدیریت حرارت و لوله ثابت. باید از نظر فنی این رو هم در نظر بگیریم. RPD اصالتا لوله تعویض سریع نداره که توی رگبارهای طولانی داغ میکنه. مهندسای ایرانی برای اینکه این ضعف رو توی ثوبان 1 جبران کنن، روی هندگارد سیستم انتقال حرارت و آلیاژ لوله کار کردن تا پایداری تیراندازی کنترل شده رو بالا ببرن. چون ثوبان قرار نقش تیربار هجومی چابک و مانورپذیر رو توی درگیری‌های نزدیک بازی کنه، نه سنگر ثابت. علاوه بر این، هندگارد سلاح به یک دوپایه تاشای داخلی مجهز شده که در کسری از ثانیه از قبضه باز میشه و ثبات شلیک رو توی حالت استقرار چند برابر میکنه. حالا که مشخصات فنی ثوبان 1 رو دیدیم، بیایم یک مقایسه جهانی داشته باشیم و ببینیم توی دنیا این سبک داره چیکار میکنه و ثوبان چه حرفی برای گفتن داره. توی ارتش‌های مدرن تیربارهای سبک جوخه مثل M249 یا همون مینیمه آمریکایی بلژیکی نقش کلیدی دارن. تیربارهای مثل مینیمه از کالیبر کوچکتر 5.56 استفاده میکنن تا وزن مهمات کم بشه، اما قدرت ایست کنندگی و نفوذ کالیبر 7.62 رو ندارن. ثوبان 1 با اینکه از کالیبر 7.62 استفاده میکنه، اما با مهندسی بدنه کامپوزیتی و سبکسازی وزن کلی رو آورده پایین تا تکاور توی عوارض سخت کوهستان کم نیاره. یعنی ترکیبی از قدرت توقف کالیبر بزرگ با سبکی کالیبر کوچیک، چیزی که خیلی از ارتش‌های دنیا هنوز دنبالشن. ثوبان 1 همونطور تبدیل شده به یک تیربار هجومی بومی متناسب با داکترین جنگ‌های نامنظم، سلاحی که توی همین درگیری‌های اخیر مرزی با تجزیه طلبها بدجوری امتحانش رو پس داد. تازه خبرایی هم از توسعه نسل‌های بعدی اون مثل ثوبان 5 با نواخت تیر بالاتر و وزن کمتر هم به گوش میرسه و داره تولید میشه. اما چرا پروژه ثوبان اینقدر مهمه؟ خیلی‌ها شاید بیان بگن که آقا این همون RPD قدیمیه، اما این افراد اصلا منطق صنایع دفاع رو نمیفهمن. توی دنیای نظامی با طراحی و مهندسی مجدد تسلیحات موجود یا همون آپگرید یکی از هوشمندانه ترین، کم هزینه ترین و سریع ترین راه‌ها برای ارتقای توان رزمه. وقتی یک کشور که تحت تحریمه و بودجه‌های میلیارد دلاری هم نداره، به جای اینکه بره سلاح‌های گرون قیمت رو با کلی التماس بخره و وابستگی هم ایجاد کنه، سلاح‌های قدیمی رو بیرون میکشه و با تکنولوژی روز اونها رو تبدیل به یک سلاح مرگبار و مدرن میکنه. البته از طرحشون ایده میگیره، نه که همونا رو بخوای تبدیل بکنه. این یعنی اقتصاد مقاومتی جنگ. حالا یگانه واکنش سریع و تکاورای ما به سلاحی مجهز شدن که هم تحرک بالایی داره، هم حجم آتش ویران کننده ای رو هم توی عملیات‌های نفوذ و پاکسازی توی دل کوهستان‌های غرب کشور دست بالا رو بهشون هدیه داده. خب حالا نوبت شماست. به نظر شما بازسازی سلاح‌های قدیمی مثل کاری که روی ثوبان 1 انجام شده چقدر توی بهینه‌سازی ارتشا موثره و اینکه ترجیح میدین درباره کدوم سلاح انفرادی ایرانی یا خارجی براتون ویدیو بسازیم و صحبت بکنیم؟ اسم سلاح رو همینجا برای ما کامنت بکنیم و اگرم از این مدل ویدیوهای کالبد شکافی تسلیحات خوشتون اومده، حتما ویدیو رو لایک بکنید، کانال نبردآوران رو هم سابسکرایب بکنید، زنگوله رو هم بزنید تا اولین نفری باشین که از ویدیوهای جدید ما با خبر بشین. مثل همیشه اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.